چاتی بره ها چاتی بره چه صاف چاتی بره چاتی بره غلط شدی کارت چه صاف کرد کارت هم مکتوبش رو می‌چیزی میرم چی خسارتی جمعی که دوتا خسارتی چی؟ جاسا شمول داری؟ جاسا حیات داری تو؟ چطوری؟ جامعه عايز دفتر چه داریم تا زنگ تیمار سابقه زمان وانا اصلا پالیسی عمل کرده خیلی افسانه بگیرم چیزی بشه چیزی بشه ایبینو بس در مورد دیگه در مورد بچه‌ای صحبت خود می‌کنی مثلا دیوونه چه صحبت عوضی زبان عمل دوباره مساج این دوباره برسونی علی مصطفی الان خلاص شد فرمایش نه بالا دی اما اسم پر اتفاقی برای اسم نیفته چی گفتی شر و اینا نه این دختر دیونه اینجا نیست انگار امروز فرار کرده دیروز احمد دنبالش شرط آره اینجا نیست یعنی؟ نه اینجا نیست انگاری یالا سلام سلام چی؟ آرزو؟ آقا احمد به خاطر این که اون اتفاق دیروزی که دارو آرزی هم دکتر رو بیار بله بله خدا اصلا ما نمی‌تونیم یه داغی زنی چی ما داریم بریم چشم دوشه دیگه ما بدیش می‌ریم تو اومدیم قرصه راست نو چشم آقای دکتر قرصه که اسید مصرف شیری کنیم می‌خوایم قرصه چی تصدیق کردیم این قرصه ویتامین آهن این همش اصلا نمی‌دونم چیه قرص اصلا آخرشون نیست یعنی خاص قرص دیگه بده آخرشون من باردار اون دیگه در جریان نیست در اجرا مشکلی اینا رو بخور یا خودشون فقط آقای دکتر خالشون چرده نیست معلوم نیست قرصشون مثلا تجویز اینا فقط یه قرصه بین داخل زیتشون میخوشونه داخلشون هم زیرماشون سنه شاید ما همین ترسیم که عباس چرده همش زحمت بنویس تا دوباره بسون میشون تو میتونم داره اینو بخرم الان تجویز چی کنم دکتر فقط یه چیزی یه کسی که قرص لباس کرده کمی مریضی اعصاب روان داره داخل تیمارستان هم بستری بیتن و ولی بعدش فرار چه هم میرو یعنی یه بار سابقه فرار از تیمارستان داره یا ستوس دو یعنی هر کاری که بوی به دستش بیا انجام میده یعنی میگه قرص لباس کرده خب الان ترس ما همینی که تو گفتیم که میبینی رو خالی کرده اونا هم عوض شده این هم معلوم نیست دوباره تجویزی کناسی الان ما ترس ما همین مثلا بارداری ترسیم که قرص چه بخره شما قرص اصلا عوض کرده دوباره کرده سی بچش اما سمینی تو اینو میخواد بخواد دوباره لیسانسیش بریم داروخونه یعنی اصلا این دیگه نمیخواد استفاده کنیم حالا هر چی ببینیم ترسیم ما همین استفاده کنیم لیسانسی اصلا ما نمیشه دوش یه دقیقه به نظرم بیشتر داخل اون تنها نمیشه تا قرص که نه عوض شده مثلا که در این حد سید بگم که فقط آسیب بزنه میرسه لیسانسی بعد بره داروخونه چند وقت بار داریم ما الان نزدیک هفته 11 یعنی نزدیک 3 ماهه یعنی لیسانسی حالا آزمایش اینو لیسانسی دارو اینا فقط دکتر گم جای مرکز روانبخشی چیز ازش هیچی بلد نیستیم
می دختره؟ حالا ما بردیم چی داخل می چه بی رفتیم داخل ولی زیاد امکان چه نبیم مثلا زیاد آن سنامش رو رسیدنی جنا تا وقت مثلا هم دیونه تیشو فرار کنی بیا اگه معدی کوده که منچستر نیست الان گفتم اگر جای بهتری سراغ دارین شما آشنا دارین بهتر از اسپارتو بهتر باز بلدین سی بلدین سی اون بومین تا بولی میشه نشون مجبور باشه اعتقاد مثلا واسه من زحمتی تدریس کنید خبری هم آشنا بود خدا شد توش داشت فرار شد دیگه نمونه معلومه که زنم رفت چویتی نظر تو تمام قرصه تدریس شانسی حالا همه چه می‌دونید دیگه سریز چه فرصتی یه دقیقه من اون ما بودیم یه دقیقه نمی بخوام آقای دکتر بخش میگم من ترسیم باشون استفاده کنم باشون استفاده نکردم اشکال نه تو حالا لیسانسی بعد دوباره مصرف شد این دارولی بسونی خیلی مصابه کردم تماس کنید آزمایش ببینم بارداری آیا دکتر ما یه آزمایش هم داشتیم آزمایش رو گرفتیم خب هم از تو من آزمایش چیزی هم نیاز داشتیم مثلا یه آزمایش ژنتیک بدیمش حالا یه آزمایش نوشتانسیش حالا اسی قرصه که رو بردم یه آزمایش نوشتانسیش دوباره بگیش شاده چیزی حدیدم برگه دو شیده از بزنم یه برگه آزمایشی هم یه نه آسانشون تو باید سیدی اشکنی بینیم یه اصلا اوضاعش ستوریدی ما دوش رفتیم داخل سوسونوگرافی رنگ که دکتری کن الان نون سوسون دکتر به ما به سالمه ولی دوش میزنه دیونه دوباره آزمایش بو بیرون بو داخل یه جای دیگه الان نمونه دیوی ما چه راست گفته خبر در جریان نیست آقا میشانم بچه شما میتونه کنار سیمان بود بچه ساده اما چه شوکه مشکلی نداره یعنی اصلا مشکلی هیچی نداره چه درست هم بچه درست دیدیم آرزو دروی کنه آرزو خمون دروی اصلا مشکلی نداره یکی سالم توش بده همه چی سالمه توش دوباره به داخل برجین نداشت داخل آزمایشگاه نه همه چی سالمه چه همه چی نه دوش تا به ما آزمایش توش دوباره اون قدر نه در همه چی شوکه خوبه خیلی ممنون آقای دکتر دست لعنه خیلی نشینی یه چای دمون خیلی بره بعد آه دکتر نظامت یه اون سنسی موچه که نه حالا سرده چی خیرو ها؟ چی خیرو؟ چطور؟ من چه وزیر احمد تو چی رو؟ همین چیزی که روانی همین جو روانی روانی چیه؟ اول زیزه باده خانم جا باشتر سته اول آخر روانی بطور روانی هر چه میونه اگه روانیه بطور روانی ها؟ بطور روانیه چه صفت؟ بطور روانی ها؟ بطور روانیه رفتارت کلا معلومه روانی اصلا اینه من خبر رو صفت این دایدار پلیسی هم هونه بایی تو چسی حق نوره بیامونه هونه ها؟ اومه سیته امروز زنیزه مو که تو قرصلت زابطه کردیم من دوباره نوشتم سیست سته کلب چردی اومه سیته اومه قرص خیزان چه صفت هر چه اینه نباید سالم برادم کلات برار قلت اینه رو صفت ما هونه اینه رو صفت این پلیس دایدار همونه ما تا چرا نخواست ببارد چه صفت
چی داره مونه ما؟ وقتی تو اونایی که ببین چونه داد چونه داد اصلا ببین چه داره چه صحبت هیچی بشین اصلا بشین یا بشتی کن تو چته چه داری اون قرص خیزر راست کنی بشتی کن ریخت چی دونه همین یا چی تیکنو بشتی کن پیش داره کوبی چه داری چرا که برای دست خورسن میشه نتون فرار کنم چه با مامور بیوم مگه سیزی سنونه چی با من؟ آره یا دیوونه این بیا او بده این چرا نگفت هی گفت بشین بشی دست بده چه صفات بشی اینا ما چیکار میکنیم خانم غلط شدی اصلا چی داری چه صفاتی خبرت ای دونه خطا صدای دونه روانی من چی کردم؟ من درستی سه اونو ماچی چند که بره چه صفات چه میرم نمو باش نه تو غلط شدی کارت کاری چه صفاته کارت همش تو باش گفتی چی تو میرم روانی بشی چی نبردی طب خواهی تو چه نبودی؟ یعنی زنگ زنم بیام برای تیمارستان زنگ بزن به هر چه خبر سنیو مشکلت چنه؟ چیزی حق دار بیام خونه ما مشکلت چنه؟ تیمارستان تا برای تیمارستان غلط شدی چیزی حق دار بیام چی حق دارم چی اون داره؟ پرسش داویدی دوباره ترجیح شما آقا خوش بیام تی دویدو تو سی چه مدل خوش بیام خوش جاست داره پادر خوش بیام حیوان ناسیسه چه تو قرار بیمارستان چه اصلا به توی قرصه دست از کنی؟ چه قرصه دست از کنی؟ چه قرصه دست از کنی؟ ریخته چه صافه دکتر ای بینی تیمی زنگ بزن و پلیس هر چیزی که فقط بینی با قرآن داره آقا چه بیام رو دلو میخوابیم یه لحظه صبر کنید آرزو خانم واسه کار دارم مگه تو نگفتی بودی گفتی آزمایش مشکل داره خب آقا دکتر یا دوباره بهش بگو دوباره نگاش کن آزمایشو تو چه من کارت خالت کنیدم تو چه یا هم آزمایش چی گفتیم من مشکل این این آزمایش نیخته یه وقتی این چیه مشکلی هم داره با تاش مشکلات خبر نگی با تاش مشکلات آزمای پشت مشکل داره چی ریختی تو دکتری که مشکل داره؟ بهتره دارم روانی من نگم بشی What time don't worry بشی ایجاب چه صافت آشقال روانی کرد همه چه مشکل داره همه تو روانیه وان سیتا اصلا آیم نیستیو خزانت جمع نکنه دکتر خزانت چشی تو اصلا شعور داری شرم حیا داری تو صدقی شرم حیا سنه من تو چه ریختی ایتون رفتار چه زنگ تا زنگ دوم تیمارستان بیاد زمش وان لازم تو تا بره زنگ تیمارستان چه بکشه راست کارش دارم آقای دکتر آرزوی تیمارستان امروز تو تاینه باری غلط خود غلط چه صافت چی مگو بکار بار اول آخر دوپا تنی مونه ما عجیب به بعد تو سلمانی تو سردی چه پریست دویدو جامعه ما برو بدر فاطمه مونه ما من نگم بشی ریختی یتسنیو بشه دیگه بشی زهرما ریخته سنیو ما تسایی کنیم ما دست خسته بینیم
آقای دکتر واقعا شرمنده‌ای. یک خانم دیوونه نه کمرها خودمون شما هم بارداری نمیشه فرصت نزاوده میکنید یا دست از بین میره نه کمرها حواستون باشه باشه با اجازت سلامت خوبین آقای دکتر احمد اینم آقای دکتر رو بفرست تا بزنه همراهیش کن چه آرزوی دیوانه آقای بشیدم اگر مونه تلای سوی و تیمیزه آقا احمد با ماشین من زودتر آقا دکتر ببری بیارید قدر چه ماشین تیلی رو بتاسم اصلا ما ماشین تیلی رو میو چه صفت یک تابر بیام بیرون تصویر این قدر تیلی چه فیلی دیگه چه صفت آرزو سکو حالا خوب نیست بشی حالا خوب نیست بشی چه صفت عشقا خجالت هم پیچشه بگم پیچ منصورشم مسخر چه صفت بذار بدر درا میخواب را بدر عشقانه امیزی دیدی جواب آزمایش شدید خودی سی دکتر ها اگه دایدار بیایی دایدار بیایی اگر مدل باخش درش اینو سینه نفر که مثلا مشکل دکتر نه دکتر پلیس نه پلیس همش با ایمان خودت مثلا چی تیه چی نمیاد چی نه با ایمان بود احمد چرا مغز پوچت پیشال بیاد سرعت دکتر رو بری ها سرعت دکتر رو بری چه صافت قدر چردی چایی داری زمانی متته چه صفت اشغاله بگو زودت یابی نکم میو بنا میخوام میو بنا ببین حساب چه وقتی بعد اون دفترچه شکونی ماشو بسیار چه سالانه بس یک عقب مونده کنه بس یک چه ناسالمه تو چه صافت فکر بس این سالم خیلی هم خوب سالمه بس این چه سالمه ها چه سالمه اگر نه سالم بی پس چه خیلی برای قرص بس این ناسالمه چیزی نکنه بس این سالم نیست آقا نه سالمه بچم قول کو بپذیر نه سالمه ها باشه ها حق با تو سیزن نفسی قرص لباسی چه
چی مثلا دست خیلی از چی سالی دست ببر احمق عوضی چیز دونه زیتون مثل خیلی پتین نابودی بعد بخمه ذات ستاری چی داری با یه پتین نابودی آینده بینه خیلی باشه آینده تبی که آینده تبی آینده که هم دیگه نشناسی به چه دردی خواهد چه به چه دردی خواهد دبیرون باید مربوط خب بعد بله نار چه صافت اصلا عمل میخواست حتی نخواد روز اول میخواست حرف تموم سگا ما هم ایره نبیران بدون چه زندگی خوبی نداشتی بدون حرف تموم شده عشق سگا دیگه بعد وقت اصلا در خویسی عمل نیستی نه تری بچه سالسی که بچه خمش میری واقعا فایده ایتون سر میمونه تو فایده ایتون سر میمونه چه صافت ساعت چه فایده داری فایده داری زن آخر پایزش ماند خب فایده سی عمل داری بچه خیلی هم سالم ایران میشه ایبینو بچه در بار دیگری در مورد بچه صحبت کنی خود دونی بطن ناسالمه دیگونه چه صافت عوضی بدبخت عمل سکو خندم به تیایی مثل مسخره مزحکه هیچی گوت زنه خوبی نیستی عمل پتهسی بدبخت عوضی عمل میخواد گوشت گم که بقید عجیب به جای تو بیان یه لحظه این نیاز ها بدبخت مشکلت یه نیست مشکل نیستی خب مشکل اینه که عقل نداری دیوونه ای تو داری اکنون سرت تیه چینان تا اصلا میوزی رو تیلمه بدمت یا چه صافت میوزی رو تیلمه برای همون خیده فی بجانه برای سبیده الباره میبدن؟ یهونه خمه هر دو دل مخوای آسان سگاه یه ایمانه چی تصمیم میگیریم تی ایل واسی آده واسی تنیشاش تصمیم میگیریم ایشا هر توز دست منی به بگم واسه دست بسر قصه چی شایی وقتی دیتاره هیتی کنی چی بسه دقیقه سریتینی هیتی کنی الان این در کلش مال منه همه به نام مال من به نام مال منه تو میگی نه تو نازینش خود هم بفهمی مسخره ای احمق فعلا چطور داری به صدق سرمی داخل ایهونه زندگی خطرون به سیگا صابونه خمیره نشست به خاطر امضاش ایهونه نه به خاطر تو الان باید داخل به خاطر چون تو به خاطر تو نه ایهونه چلاش عشقان چی بونه چه صافت آشغال فقط دونه مثل خرید بخره آشغال عوضی نگاه نکن خود یه غذا عزیزم وظیفت راست کنی و بخرم وظیفت راست کنی اما نیربو گسته میری تو برای من خیلی تخم راست خودت باب رو بدم بزنیم اگر من غذا راست نشد و نخردم چه صافت سگا کور خوندی که به زندگی رمضان کور خوندی تینی چه چه صافت ثابته که من چی بخوام. در یک تینی من بخوام که دادن این تیم دست اگر خاصی ولی نوابی چی نوابی. خاصی خیلی هم این بینیش خیلی زردم رو نشناختی بینیش الا سگا تو حتی لیتر کار خیلی کسی که بچه کسی کنار. و یه بچه که ما یه نوزاد من کم میکنی زحمت نشدی چون همون گفت کار زندگی بهت نشه بازم زندگی خوبی همون همون زندگی تبی تو با هم میگی تو با هم میگی تو هم چرده زندگی تبی چه صافت احمق عوضی خطی خدیجه خانم ولش کن ببین زیاد هم به خودتون فشار نیارید یکی بیار ولش و کن. تتسه و تقربت دارم و تتسه چه صافت ببین آرزو خانم تو متوجه چی تو دیوونه روانی همسی چی روانی ببین آرزو خانم نقشه ها هر روز داره لو میده هیچ کاری نمیتونی بکنی کناشن مثلا من نقشه چی شد کناشن من هی نقشه بخورم و دست اصلا باش تخصیف دارم بشیدم بدار چه صافت برو بدر روانی به طرف دیوونه نختی نیچ بشه چه آشغال صافت مکن دیوونه مکن چه صافت اصلا مثلا حقی زوم نیامو خواهدی کنه بار میتونه بار نفتار کنه دیوونه برو بدر برو بدر برو بدر مکن حالا خواهی توی باش رفتاری بشین سر تا بشین چه صافت خوش به تحق زوم نیم به تحق زوم نمو دلشی خواب دیرش چرز چه صافت هر برو بدر. تیتیاش میگوی برو بدر بشیدم برو بدر برو بدر چه صافت برو دلش بدر میخوام بردم من برش گفتم میره واسه این هم میره واسه
از داری ترس بکشونه مزن نه یه آقا اینه بیرم یه چی تیچرت من بیرم ها اشغال این صافاسی مخونه مالیگاه خوشونه ناره چه صافت سبیده بیا وسیله تزم دلون میخواد بیا دیدم شو بیا برام بیا بده چه صافت عوضی گمامو اشغال زبانی چه بودیش؟ هنه گور توانیش میده خزانت هم میچشه بیار پرده آقای اپراتور چی؟ نمیر روانی خوبه شگرو با یه قبل خدارن چشید زمین با عالم چه صافت خوبه تیکنی بلش بده بگم چه گاه موسم درده کنیم آقای اپراتور از این به بعد همین وقت حالا باشی خوشی سه با همونطوری باش وقت حالا سرت پرت نگیری بستر برد و برش ده چه دیوان چه با وردن آرزوی گیت چه بیس آسان با فایت دیونه خدا وقت نفرد حالا ایگو اداری احمد و یه نبیده تو خیلی سکنی خدا اون بطن یه چی چردم بعد فعلا چه حسه بلا چه هسته؟ فعلا چه حسه چه سال چرا؟ ریخته دیشو چه چه دیو میشه بیو یعنی عبدالو مکو Don't Hadi konuşayım. بدنی کنم İşe tigo. İşe saat. İşe saat. İşe saat. İşi yanlış. İşi bitemezsin. İşi saat. İşi saat olmuyor. İşi. Nerede bu hali? Yani bir saat. Saat. چه صافت Sınıyor. خود سری Heleni. سج بزنم دکتر گو یه رفیق داران سمیته که مریضه دیونی هست داشتن ایشالا خدور دوای کور مرز کمت اون نوسایی دیدم ما کداست برن قرص بسونن چی آره باید خواست غلط شدی برای قصدم ما خوش پانر خیلی برای بسون شد اسمع نفره یه تخم به سیدس اقامونه یکی نکنم که باشه Çok da bunu için oluyor. Esas sınav. Sınav mı? مکوی پریده خدا من نخوام تو سیدم تو سی چیه نشور با Kul dersizi treni kan. Kul dersizi dönmesi aklı خواستی رفتار خوب. سره اما امروز قرصله کو نخرم از دوشت حالا درک چی نکردی بیا تمام جهات واسه خواست کنم خیابون سنم باشه غلط شدی که تا تیم تری برای تو این قرصه دارم مال بچه تو بچه‌شو سالمه نه مال بچه تو بعد دستامه کو Egon terrasi. گفت بعد وقت سونجا پیره دیری سالمی آزمایش هم دیری سالمی سالم یا چشم تو. اصلا بیزگان متاسیار مینا قول نارو مردی که راست خود ارسیده به صد سالمی هست مهم نیست چه تو قبول داشته یا نداشته همینشه Daqi asan hiç ne kabul yok. اصلا چه حرف بزن چه دیگه حرف بزن Xeybi falan. چیه دیگه حرف بزن حرف خام. حرف چه حرف ها دیونه قوی. پس سالمی یا بعد دوری حرف بزنه. حالا وقت نخواه چه صافت این چطور توری خیلی چطوری خیلی گفت هیچ حقی نداری برای اینو بسوی خیلی بسوی
میدونی ما چیزا رو فارماسی چیزا میاره تو خودمون ایران من نمیدونم برای هیچ میاره تو میشه که با اگر برای با من فاصله بس خیلی برای بخیدن کشم میگم من اساسیت که چی خیلی سوالم نیبو یعنی اگه خیلی نیتونه بزنن آرام بود چی آرام نیبود چه صفت چی آرام نیبود بشه دیگه ساگی تعاملات دیگه اون مثلا خیلی کلی مثلا خیلی کلی چه ما کنه نه باشه خیلی بابا داخل بگیر کاری اما برای آسیب بشه واسه چه صفت همینه خواستیم نه الشيخ ما عاجبني. انت تصور مني كنت جايب لي اتش دي اذا لو زي بخليه. آقا محمل بلند شیم بریم دارو رو از داروخونه بگیریم با خدیجه با هم بریم. خدت هم بزن پلیس. سنی خواست تو کلام چیردی؟ چه سیاست حرف بزن؟ چه حرف بزن؟ چه صحبت؟ روانی ات برو بدم چه حرف بزن؟ همه ایده تازه. برو بدم. چه صحبت بیا برو بدم. چه صحبت؟ بس هم این ساعت میگم زبان ایگو الان خیلی ما چند بیم که خاص چی میبرد خاص بس یکی چه آخرش بگو میخ اصلا ما صحبت نکنیم اصلا ما حرف نزنیم شربت چیتونه چند بیم بردار سر دارم تو منم از گفتم ایزای در تلویزیونی خبر کردم باشی نه داری چی خیلی اگر من تا اونه چسیفه وای به احوال اصلا من الان چه سوشی کنم بریش باش مجبوری جاکی باش انجام خواب مجبور رو بیدیم من دستشون اتفاقا کسی داشته میگه با خیلی زحمت چشم خیلی بازم باش چیشو میکنم خود نمیم جرد نخدن یو ات سیاه روز بعد نه ما براتو بیار بیدیش که دیوار چگری کنم من مثل شخصی نمیم این بینی شده چه صفت اخرمون آرزو بفهم نه با در دیواری اطراف نکنی سیرت نگو زهر قشنگ میگیری تا به هرچی هم زنازه پیششون بدار زنازه